اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشاینده و مهربان. میایم امروز هم درسای ما را شروع میکنیم. از پیج لیات. مارجین به معنای حاشیه. اگر بخوایم مارجین یک صفحه را بخوایم تکمیل کنیم یا بسازیم، از قسمت مارجین استفاده میکنیم. اینا پاراگراف گرفتیم، در قسمت مارجین میاییم و میگیم نا رو یکی از اینا انتخاب میکنیم. اینا مثلا شما دیدین که در این دو طرفش بر ما شما کمک فاصله ایجاد کرد. امیر به نام چی یاد میکنن؟ به نام مارجین. یا این حالت های زیاده داره. نارو است، واید است، میرورید است، آفیس 2003 و دفالت است که او از خود تقریبا درجه داره. بعد از این ما شما داریم اورینتیشن. اورینتیشن چی را میگه؟ اورینتیشن مثلا یک ورق است که بر زیاد داره، یک ورق دیگه عرض یا طول زیادتر است. پورتریت این شکل است که فعلا ما شما داریم. و بعد از این داریم لندسکیپ. لندسکیپ یعنی در اخبار و روزنامه ها دیده باشین زیادترش لندسکیپ می باشه. اگر لندسکیپ بگویم به این شکل برای ما میاره، کدام کار خاص انجام نمیده، باز به یگان تا که لازم داشته باشه میای اورینتیشن خود انتخاب میکنه. بعد از این ما شما داریم سایز درجه یا اندازه. لیگل است، استیتمنت است، A3 است، A4 است، A5. A3 که است نسبتا بزرگتر است، A4 متوسط یا موازی است، A5 هم کوچک است. هر کدام از یارو که بخواین انتخاب کرده میتونین. حالا ما A4 انتخاب میکنیم و بعد از این داریم کالمز زیاد در چی استفاده میشه؟ در اخبارات. میگه یک تا باشه، دو تا، سه تا، چهار تا، در یک ورق براتون جایش میکنه. اینه در یک ورق همی 4 تا 3 تا گرفته. یک مرتبه کنترل زد میگیم که یک مرتبه پیش سرتر بره. بعد از این داریم ما شما بریکس. اگر بگویم از اینی خط به بعد به صفحه بعدی بره، به صفحه پایین بره، چی میگیم در این قسمت؟ میگیم سر بریک کلیک میکنیم، میگیم پیج. فقط معلوماتی که در اینجا بوده که اونجا که ماوس مانده بودیم آوردش چند مرتبه پایین تر. یک صفحه یک مرتبه کنترل زد میگیم لاین نمبر. امی نمبر های در اینجا بر ما لاین ها را میره، نمبر میده در لاین. اگر سرزی کلیک کنیم اینه 1 2 3 4 5 تا 16 می شما فعلا 16 خط داریم. ابدا میرم مان اگر ما شما فعلا بخوایم یا نوشته کنیم اما یک کار میکنه. های فنکشن اینی را میگه. باش ما براتون نشون بدم. اینی های فنکشن است. ای حالا با ما شما چون کار میتونم اتوماتیک است. اینه اوتوس منوال است. های فنکشن اگر کدام های فنکشن ها باشه او را بر ما اینه مثلا اینی پیکچر است. اگر پیکچرش میبوده که اینه چرش پایان آمده، های فنکشن هاش بر ما اوتو که بگویم بر ما جور میکنه. بعد ازی داریم اندنت. اگر اینجا بیایم باش که یک دفعه در قسمت میایم، در قسمت که آمدیم میگیم اندنت. اینی خط کمک اوس بره جا خود تبدیل کنه کمه. اینه ایسا آمد. اگر بخوایم اوس بره اینه، یا اگر بخوایم به طرف راست بره راست، اینه برای طرف راست رفته بره. اگر بخوایم به طرف چپ رفته بره از هم بالاش کار میکنیم. خب بعد از ما شما داریم اسپیس چی میگه؟ فاصله. میگه بیفور فاصله بده براتون یا آفتر. اگر بگیم بیفور چند پیتی باشه انتخاب میکنیم اینجا. اینه در این قسمت میایم در پیج لیاوت. اینه بیفور برای ما فاصله شمیده یک پایان میبره دی بر ما پاس بالا میره. آفتر بعدن خط به خط جدا کده میره، خط به خط نزدیک میکنه، خط به خط دور میکنه. پوزیشن. اینی پوزیشن ها را ما مطمئن هستم که ما و شما در منوی انزرت خواندیم.
و باز اگر در سر خوردیم با ما براتون شما انشالله تشریح میکنم. بعد از این ما شما داریم رفرنسز. رفرنس اولین کار را که میکنه تیبل آف کانتنت میسازه. تیبل آف کانتنت ما شما به فارسی چی نمیگیم؟ هر کتاب که اولش آغاز کنیم یک فهرست داره. چی داره؟ فهرست. این حال ما در ظرف 2 دقیقه براتون یک فهرست جور میکنم. کنترل انتر که بذاریم ورقه یا صفحات خالی بر ما میده. یک سری متن میگیریم به اندازه 20 تا پاراگراف باشه. 20 تا پاراگراف داد بر ما. این صفحه اول چطور فهمیدیم که ما برای چی خالی موندیم؟ این صفحه اول ما برای خالی موندیم که همین تیبل آف کانتنت ما یا فهرست ما در صفحه اول بیایه. این حال دیدین که ای در اینجا اومد. این میگه درباره چی هست این مطلبتون. مثلا پیش از اینکه اینجا بیایم ما میگیم درباره افغانستان است مطلب ما. مطلب ما درباره افغانستان عزیز است. افغانستان این بعد از این است پایتخت افغانستان چی نام داره؟ کابل. کابل این کابل که ما کلانتر بکنیم که معلوم شود برای ما. اینه کابل هم خب باز از خود یک چیز داره، یک ولسوالی چیز داره. پغمان میگیم اینه مثلا. باشه این که پغمان صفحه دیگه رفت. دمی صفحه باید یک تا پغمان داشته باشیم. پغمان هم کمک حروف با اینه پرشت. افغانستان عزیزم بولد میکنیم، ایتالیک میکنیم، بزرگش میکنیم. ما و شما 2 طریقه داریم. در ویدیو اول هم تشریح کردم. یکی از طریق هدینگ ها میتونیم. دوم در این پیج رفرنس که بودیم ما و شما اد تکست لیول داره. از طریق هدینگ خودم ویدیو اول دوم ما بر شما تشریح کردم. در ویدیو اول دوم ورد حالا میایم از طریق لیول کار میکنیم. در این قسمت میایم اما اولین چیزی که داریم افغانستان است. برای چی میتیم؟ لیول 1 میتیم. کابل چی میشه؟ یک ولایت، یک پایتخت افغانستان میشه. ایلا 2 میتیم میره. پغمان چی میشه؟ پغمان بخی هدینگ 3 میشه به خاطر که ولسوالی چیز است. ولسوالی کابل است. این حال میایم در قسمت کلک میکنیم، سر تیبل آف کانتنت کلک میکنیم و اینجا یکی چیز را خوش میکنیم. خوش کردیم میگه اینه. دیدین دوستان عزیز که شما یک تیبل آف کانتنت دارین. یکی از افغانستان است که در صفحه 2 است. دوم داریم کابل است که در صفحه 2 است. سوم داریم پغمان است که در صفحه 3 است. اگه اینجا بیم در افغانستان سر ازی کلک کنیم، کنترل فشار بگیریم، کلک کنیم موردم بخش میبره. خوبی از این است. اگه بیایم سر کابل کنترل پچق بگیریم و کلک کنیم ما را میبره. در کجا میبره؟ در کابل. اینه همچنان اگه سر پغمان اگه ما میتونیم مثلا 50 ولایت افغانستان میتونیم از این بخشا بیاریم و معلومات درباره‌اش نوشته بکنیم. بعد از این داریم اگه مثلا کدام چیز دیگر را اد کرده باشیم باز میگیم اپدیت تیبل، برای ما اگه اپدیتش میکنه. اپدیتش میکنه. مثلا در کابل مثلا نوشته میکنیم در اینجا کابل 1 باز هم کار میده. یک دفعه اپدیت تیبل میگیم اوکی. اینه مشکل نداشت. دیدی اگه بار اول آمده میکردیم به درستی نمیوردید بر ما. بعد از این ما شما داریم در قسمت رفرنس insert footnote. اینه فوتنوت ای آخر صفحه بر ما یک چیز میتونه. مثلا دمس میگیم، یک مرتبه کنترل زد میگیم، یک قسمت میم
سر ریدینگ کلیک میکنیم. ریدینگ میگیم انزرت فوتنوت. مثلا درباره یک لغت کمک بحث میکنیم. مثلا میگیم this is some text. شما میتونید صحیح دربارهش معلومات بدین. میبینین ریدینگ یک درباره ما معلومات دادیم. میتونیم در یک صفحه 6 یا 7 چیز بدهیم. انزرت فوتنوت که کدام کار خاص نمیکنه. شما هم میتونین چک کنین یگانجا. بعد ازی داریم next فوتنوت. اگر در این قسمت بیاییم درباره دیوایس بگویم فوتنوت this is our word. یک لغت است. این حالی میگیم در قسمت ازی میگیم next فوتنوت. با فوتنوت دیگه ما را میبره. و شو نوت نوتایی که داشته باشیم برای ما نشان میده. سرچ یکون کلمات برای ما سرچ میکنه. خب حالا ما و شما پورا کار کنیم. انزرت سایتیشن جمع و منفی میکنه. کدام کار خاص نمیکنه. میگه شما نه تایپ آف سورس بنابیتون چی هسته؟ یک بوک هسته. اتورش کی هسته؟ اتورش کابل. تایتل عنوانش درباره چی هسته؟ درباره افغانستان. باشین که اینه افغانستان. تایتل افغانستان است. ایرش کدام سال است؟ سال به مثلا میم 2000. سیتی کدام سیتی شهر است؟ میم کابل. پابلشرش هم کابل پرینتینگ پرس. کابل پرینتینگ پرس. دوستای عزیز چیزا میگه مطبعه که چاپ میکنه برای ما یک چیزه. تگ نیم و مقابل 00 باشه سیسته. سر اوکی کلیک کنیم. اوکیشت. دیدیم کدام کار خاصه نکرد برای ما. insert نه manage sources میگه اینا نصرت. این از چیزایی که از قبل داشته باشیم اونم نشان میده. نصرت افغانستان 2025 داشتیم و دیگه چی داشتیم؟ کابل. همین ها رو برای ما نشان میده. کدام کار خاص کنه که دیدین شما. استایلش برای ما نشان میده. هر رقم که بخواین میشه. اولا انتخاب APK رو انتخاب میکنیم. APK این اگر انتشار در وقت صفحه تا اینجا بیاییم کاپوز دریبون این از مرکت جور کرد. خب در رفرنس بودیم اینه بیبیگرافی درباره همو برای ما معلومات بده کی کار کرده. اینه دو بیبیگرافی همو چیزها رو برای ما میگه. در پیج بعدی بار ما رو در صفحه بعدی ما رو میبره یا در پیج بعدی. دیگه داریم انتسکپ این باشین که بخی insert caption چی میکنه؟ برمایی در عکس ها زیاد به درد میخوره. اگر عکس بخوایم بیاریم در او برما میره که ما شما یاره در پیج در تب insert کار کردیم. cross reference و insert table and figure یعنی عکس ها برما نشان میده که فیگور در کدام فیگور هستیم کدامش چی هسته و میگه در کدام صفحه است. درباره از او برما معلومات بده. mark and try یا میگه main and try یا میگین برشان باز بولد باشه تلیک باشه با مارک میکنه. یک مارک برما میکنه. یه میگه امتیاز حالا و داره مارک سایتیشن هم مثل مارک and try میکنه. insert table of authorities یا میگه چه رقم باشه statuses باشه. اینه no table of prices and tries found یا اگر یک تیبل داشته باشیم برای ما میتونه گفته ای اصلی کار که میگن در تیبل هسته. بعد از این ما شما داریم پیج ملینک انشالله با درس آینده میخوانیم. با امروز اما قبس است.